علیکم. باز هم خوش آمدید به لکچر ADDs یا Active Directory Domain Services که یکی از لکچرهایی که مربوط به کتاب 410 تان یا MCP Microsoft Certified Professional میشه. امروز بخیر ایره مدرسه گرفتیم که تا قسمت اخیری از خود Active Directory Installation و Configuration خودش شما باید با ما باشیم که امروز بخیر شروع میکنیم. باز هم قسمت خود اینستالیشن کانفیگوریشنش که البته در قدم نخست شما باید گفتیم سرور داشته باشین و داخل سرور که از سیستم سرورتان یک ویندوز سرور اینستال بکنین و بعد از اینکه اینستال کردین او رو گفتیم که از خود سه حالت داره. حالتش براتون تمامش گفتیم که یکی حالت سن الان است و دیگه حالت منبر است و دیگه حالت دومین کنترلر است. پس ما امروز البته سروری که ما داریم ایره به دومین کنترلر تبدیل میکنیم. پس دومین براتون تشریح کردیم که دومین چی است و براتون منبر براتون تشریح کردیم و در ضمن خود اینمی منبر و دومین و دیگه اسکن الان تمام میشه براتون جزئیاتش براتون گفتیم. خب حالا گفتیم که بعد از این خود سرور که اینستال میشه چیزی که مهم است که یوزر شما باید ادمنستریتور باشه. 5 اصلی که خیلی داخل بعد از اینستالیشن مهم است که یوزرتون باید ادمنستریتور باشه و دیگه اگر کسی به طور مثال فراموش کرده چه قسم ادمنستریتور فعال بکنه فقط دستیم میده و نوشته میکنه که net user administrator /active نوشته میکنه و دو نقطه یس نوشته میکنه. بعد از اینکه اکتیو شد یس شد خب به نظرم اشتباه کردم. net فاصله user administrator /active yes yes که میگم اینجا برای ما the command complete successfully باید بگه successfully نگویم میمونه که کامندی که ما تایپ کردیم او موافقا صورت نگرفته. اگر ما خواسته باشیم یوزر که داریم مثلا ما نام احمد محمود و کبیر هر نامی که باشه اونم یوزر خواسته باشیم از بین بریم net user نوشته میکنیم و نام همان یوزر که مثلا به نام احمد است و اسلش دیلیت بگیم خلاص شد. پس این مسئله شما باید مد نظر بگیرید. بعد از او یوزر ادمین ما که فعال شد باز میتونیم که در قسمت خود ncp.cpl بریم و دیگه ما IP خود تنظیم و ترتیب کنیم. ncp.cpl رفتیم و بالای خود ایدنت خود رایت کلیک کردیم پراپرتیز رفتیم. در قسمت پراپرتیز اینجا ما IP ورژن 4 انتخاب میکنیم. پراپرتیز IP که ما خواستیم و میخوایم باشه هستم IP یک است و IP دیگه ما هم یک است. چرا اکثر شاگردا سوال میکنن استاد تو IP رو به خاطر ارتباط دادی که دیگه کامپیوتر ارتباط بگیره که کلاینت ارتباط بگیره یا که منبر سرور که مردم ارتباط بگیره. پس اینجا خیلی دینس چرا IP یک میته چرا که ما دینس اگر اینستال نکنم کانفیگر نکنم پس هیچ کلاینتی نمیتونه که با ما ارتباط بگیره. شرط ما است که ما باید دینس اینستال کنیم و دینس اگر من در سرور دیگه اینستال کنم باز IP از امان سرور ما اینجا برای یعنی اساین میکنم یکی میتونم و اگر ما دینس داخل خود سرور ما اینستال میکنیم مجبور هستیم که IP از سرور بدیم چرا IP سرور یک است. همین هست. خب اوکی میکنیم و باز هم کلوز میکنیم و اینجا بعضی که IP معرفی شد دیگه قسمت اینجا باید نتورک ادپترتان باید وصل باشه. یعنی میمونه که خود این ایترنت تان اینجا کراس نباشه که براتون در نتورک وصل باشه. مسئله سیمی بود مسئله چهارمی بود که ویندوز تان باید اپدیت باشه و ویندوز سرورتون البته باید اپدیت باشه و دیگه مسئله که خیلی این بوده مهم بود این بود که نام کامپیوترتان کوشش کنیم که کوچکتر و خردتر بسازیم. SSDM.cpl میریم اینجا فکر نظر که یعنی همون نام کامپیوتر ما دیروز با نام SRV چینج کردیم یعنی با نام چی است SRV است. یک گپ متوجه باشین که نام کامپیوتر است و که هم نام چی است یوزر است. یوزر که است یعنی فقط مربوط خود یوزر میشه و این نام که است اگر به طور مثال یوزر هر چقدر تغییر بخوره کامپیوتر هیچ وقت تغییر نمیخوره. اگر کامپیوتر ما مثلا در دومین میره با اساس کامپیوتر نیم میره اونجا اون نامش اون به شکل لاجیکی نامش اونجا ذخیره میشه. پس نام کامپیوتر ما SRV بود IP ما یک بود و دیگه ویندوز ما اگر اپدیت هم نباشه مشکلی نیست. پس کار خود بخیر شروع میکنیم add rules in features میگیم و اینجا در قدم نخست باز هم برای ما یک پیام اخطاری شکل داده که ادمین تان باید اکانت استرانگ پاسورد باشه نتورک تان باید IP بتین ویندوز تان باید اپدیت بکنی. این مسئله برای شما گفته. شما میخواین که نمی سرور اینستالیشن بکنین اینمی رولز یا فیچرز
یا ADDS اینستال میکنین یا DNS اینستال میکنین، هر آن چیزی که اینستال میکنین در سرور اگر اینستال کنین، پس شما سینگل سرور انتخاب میکنین یا رول بس انتخاب میکنین. اگر خواسته باشین که ما نمیخوایم که این سرور اینستال کنیم، سرور میخوایم که در مثال در نمایندگی ما مثلا خود تاپ این تاون تقریبا در حدود 4 نمایندگی داره، در هر نمایندگیش ما باید خود اینمی سرور رو ریموت کنم و داخلش هر فیچر اینستال کنم، باز از این مود دسکتاپ استفاده میکنیم. پس ما فعلا که از خود سرور میخوایم کانفیگر بکنم. چرا؟ ما اولین بارم است که در خود کمپانی نتورک ست اپ میکنم. پس اینجا مسئله پول است. پول شما در لکچر تقریبا گمانم که 22 23 از دو شما بشین که مسئله پول چی است، پول به خاطر چی استفاده میشه. باز هم نکست میکنیم و اینجا اکتیو دایرکتری دومین سرویسز است. اینجا که ما شما رولز داریم، دیگه ما شما فیچرز داریم. رولز که است اونمون یعنی اون خدماتی که ما شما خواسته باشیم اینستال کنیم رو به نام رولز میگن. خب ما اکتیو دایرکتری دومین سرویس انتخاب میکنیم، اد فیچرز میگیم. بچا باز هم متوجه باشین که نشه که شما فدریشن انتخاب کنین یا سرتیفیکیت سرویس انتخاب کنین یا LDAP میگن دیگه، یعنی لایت ویت دایرکتری سرویس انتخاب کنین. این هر کدومش که است یعنی اکثرش DMCC خوانده میشه، اکثرش DMCC خوانده میشه. بعد ان شاء الله به اونجا براتون یک تا باز خدمت تشریح میکنم. خب باز هم هر کدومش که انتخاب میکنیم، مثلا ما ADDS انتخاب کردم برای میگه استور میکنه انفورمیشن اباوت ابجکت، تمام معلوماتی که در نتورک است تمامش پیش خود ذخیره میکنن و برای اونا این معلومات به یوزرها چی میکنه اویلیبل میسازه. پس اینجا ما در پهلوی خود اکتیو دایرکتری باید DNS هم انتخاب کنیم و DNS هم چی بگویم اد فیچرز بگویم. چرا؟ به خاطر از اینکه ما در پهلوی اکتیو دایرکتری باید DNS داشته باشیم. چرا که کلاینت ها اگر میخواین جوین دومین شون پس مجبور هستن به اساس DNS خودش چی هست؟ دومین نیم سیستم. حالا کمک پسندتر براتون تشریح میکنم. نکست میکنیم و اینجا باز هم در رابطه با خود ایریدیس بر شما اینجا انفورمیشن داده که چی کار میکنه چی کار نمیکنه. شما اینه استپ بای استپ تو یعنی خب 3 دقیقه بخورید شه و دیگه کتاب باز به خاطر ایریدیس که تقریبا ساعتها دول ما لکچر دادیم و لکچر داده شده شما بشنوید. خب نکست میکنیم و باز هم DNS در رابطه با DNS. خب اگر شاگرد سوال میکنه استاد امی DNS چی است؟ DNS هم میشه بر شما یک مثال کوچک براتون مثال زیاد بزرگ نیست شما مقدر نظر به فهمتون. ما اینجا مثلا مثال سرور اینستال کردیم و کلاینت هایی که مثلا ما داریم تقریبا در چهار اطراف ما بیشتر از صدها دانه چی هستن کلاینت هستن. هر کلاینتی که داخل اون خود محیط انوایرمنت نتورک ما میشه پس مجبور است که اینمی کلاینت ها چی داشته باشن. اول آی پی باید از رنج سرور مثلا 192.168.1. بطور مثال 2 اینی آی پی در مثال اینو باید برای خود بده که آی پی لازم ملزوم است. البته یکی آی پی و دوم چیزی که لازم است البته DNS هست. DNS آی پی را باید بده که DNS آی پی موچند 192.168.1 است. و دوم چیزی که مهم است که اینمی کلاینتی که ما شما داریم البته اینا به طور مثال گفتیم میخوایم جوین شویم، اینا رو این زمانی که ما شما جوین میکنیم تصور بکنیم نام خود سرور ما و نام چی موندیم town.edu موندیم، یعنی نام امو کمپانی خود. پس اینا رو اینمی نام ای کامپیوتر مشناسن، این مشناسن، این مشناسن، هیچ کامشون نمیشناسن. پس چیزی که مهم است به خاطر اینکه بشناسه ما مجبور هستیم که اینجا یک نفر پیدا کنیم. اون نفر کی است؟ DNS خودش یک ترجمان رویه میکنه. یعنی به این نام که کس به مثال داخل مثلا این کامپیوتر است به این نام داخل خود سرور میشه. پس اینا رو اینجا در بک‌گراند کی کار میکنه؟ در بک‌گراند کس اینمی آی پی کار میکنه. اگر این بیمونه که در عقب خود ما شما کی هست؟ در عقب خود ما شما اینمی آی پی در عقب خود town.edu اینمی آی پی است که این طرف میبره به طرف DNS بعد خود سرور پس دوباره میشه به کلاینت. پس اگر DNS نباشه چه امکانش نیست که ما چی کنیم کلاینت ها رو جوین دومین کنیم. اگر به ریستارت نیاز داشتم ریستارتش کنه یس میگیم اینستال میکنیم فقط یک چند لحظه وقت میگیره و کامپیوتر ما چی میشه ریستارت میشه. بعد از اینکه ریستارت شد باز هم ما درش میباشیم. خب باشه متوجه باشین بعد از اینکه امی اینستالیشن بخش اول خلاص شد حالا در بخش کانفیگریشن میریم که ما سرور خود مشخص میکنیم که آیا این سرور دومین باشه یا ای که مثلا ممبر باشه، چایلد باشه، تری باشه، یعنی کمکی باشه، تمامش باید یک مشخص کنیم. دیگه اینا رو بخش کانفیگریشن شروع میشه که پروموت دیس دومین تو دومین کنترلر. پس اینجا ما انتخاب میکنیم در این بخش اگر دومین انتخاب کنیم به این معنی که ما میخوایم یک سرور دیگر کمک بکنیم. پس نه ما این کار نمیخوایم، ما
میخوایم که یک دومین انوایرمنت نو جور بکنیم. یعنی اولین بار است که در این کمپانی سرور نو جور میشه، ایجاد میشه. پس ما چی کار میکنیم؟ یک دومین نو ایجاد میکنیم. پس به خاطر از اینکه یک دومین نو ایجاد بکنیم، یعنی دومین کنترل البته add new forest انتخاب میکنیم. اگر کسی پرسش میکنه فورست چیه استاد؟ فورست خودش چی بوده میتونه؟ خود امی تاپ ان تاون که است، یا به طور مثال کمپانی، هر کمپانی که باشه یک نمایندگی به طور مثال مثلا طرف مزار داره، عین شکل نمایندگی به طور مثال مثلا طرف هرات داره، و یک به طور مثال یک نمایندگی مثلا دیگه طرف مثلا چی است بغلان است، و دیگه به طور مثال نمایندگی مثلا طرف چی است چارکار است، دیگه به طور مثال طرف مثلا چی است وردک است. پس در هر طرف اینا این خود تاپ ان تاون دات ای تاون دات چی edu این town.edu که است در هر طرف از خود چی داره؟ نمایندگی داره. پس اینا رو اینی برانچ چی است؟ گفتیم که برانچ MZR یا مزار است. پس اینی برانچ چی است؟ در مثال ایش برانچ چی میدونه میدونه؟ این که است HRT یا هرات است. و به طور مثال ای چی است؟ یک KBL است یا KBL رشته میکنیم مثلا KBS کابلیساز به طور مثال لغمان هست یا ولی مثال بیشتر که اینا داشته نشده وقتی که گم شد مثلا که خواهی شد خب دیگه هم مثال دیگه چی هستن دیگه مثلا شیر هستن اینی ولایت ها هستن. پس اینا رو در هر ولایت که هست که خود هم ایدی نمایندگی داره در هر کامش معاملات که بس خود استرکچر اینی اکتیویتی یا سفر بایشی که نشان میده که دوار بکن. پس اینی قیافی جنگل با خود سیو کاستر از طریق موبایل کانکشن با خود کی ارتباط دارن؟ با سرور ارتباط دارن. پس اینا یوزرایی که مثلا در هرات است، یوزرایی که مثلا مثلا در خود اینمی دیگه لغمان است، به مثال در هر جایی که یوزر باشه اگر اون سرور وجود دومین به خود داشته باشه، پس اینا اینجا چیزی که مهم است که کل زیر تحت تاثیر town.edu است. یعنی چه رقم در مثال کسی میخواد که داخل مزار شود چه رقم نوشته میکنن mzr@town.edu نوشته میکنن باز داخل میشن. یا مثلا این رقم در مثال mzr نام خود نوشته میکنن احمد هستم، در سایت چی هستم mzr مزار هستم، باز مربوطه که میشه مربوط تاون معلوم داره. پس که دمین رسم باید در کابل است دیگه. پس اینی میقسم ادارها در یوزر هم باشه بر اساس اینی میقسم یک شکل نام داخل میشه. معلوم است که دومین ما شما کجاست؟ اینجا است. پس اینی می خودش یک کافی جنگل با خود میگیره، از این خود چی میگن؟ اینه فورست میگن. بسیار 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 زیاد واضح، بسیار زیاد به شکل عادی براتون فهموندم. در غیر از بسیار لکچر وسیع بسیار بزرگ است که ما فورست زمان گپ از فورست میشه دیگه. تا براتون میگیم که کتاب ها میتونیم ما داری باز کنیم، اما فعلا کس فقط مقدار کفایت میکنه. خب اینا رو متوجه باشین بچه‌ها. ما اینجا فورست خود انتخاب میکنم به طور مثال مثلا یک بسیار فورسته که بر شما عادی باشه. شما به طور مثال مثلا google.com نوشته کنید مثلا، یا به طور مثال cisco.com نوشته کنید مثلا، یا به طور مثال مثلا من نوشته میکنم که domain.local. یعنی هر آن چیزی که مربوط خودتان میشه و اینجا به یاد ماندنی است، به یادتان میمانه. یک دومینی که شما فراموش نمیشه شما مشخص کنید انتخاب کنید. خب من به طور مثال نام خودم میگم راکین تخلص دات ارگانیزیشن، یعنی یک ارگانیزیشن است که از طرف به طور مثال راکین جور شده. نکست میکنیم و اینجا باز هم یک بررسی میکنیم که آیا با اینام یعنی یک دومین دیگه یا DNS دیگه کانفیگر نشده باشه و باز هم پیش میره. و این هم متوجه باشید که بنام روت دومین نیم میگن. روت دومین نیم یا روت اونمو سروری است که تمام سرورایی که ممبر هستن یا سعدان هستن یا بدر مثل کلاینت ها هستن تمامش زیر تحت تسلط راکین.organization میشه دیگه. از این بعد هر سروری که جور میشه، از این بعد هر سروری که جور میشه جز دومین کنترل اونا تمامشان چی انتخاب میگیرن. باش که همین لحظه این پیش بره که یک چیزی براتون نشان بدم. هر سروری که از این بعد تنظیم میشه، ترتیب میشه یا اینستالیشن میشه و از کانفیگریشن اونا باید اد نیو فورست انتخاب نکنن. قسمی که اینجا پیشتر براتون گفتم و این هم خیلی دیر کرد. پس پریویوس میرم اینجا هدف بود.
تمام سرور یا از اد دومین انتخاب میکنن که کمک میخوان سرور بکنن و دیگهش کس به خاطر از این ما خواسته باشیم نمایندگی باز کنیم از نیو دومین تو اگزیستینگ دومین فورست انتخاب میکنیم، باز هم نکست میکنیم و اینجا ما پاسورد دی ساریم. خود دی ساریم چی معلومه میده؟ دایرکتوری سرویسز ریستور مود. این چی؟ این به خاطر چی است؟ کسی که به طور مثال خواسته باشه خود این اکتیو دایرکتوری را در قسمت سیف مود به طور مثال لیست بزنه داخل میشه، از اون پاسورد میخواه، پس اونو مرحله هستی. به خاطر از یک ما پاسورد بدیم پاسورد فراموش نشه، پس کوشش کنیم پاسورد بدیم که اصلا فراموش نشه. ما مثلا DSRM میتونم از یک دوسیه DSRM از چه دوسیه نکست میکنیم و اینجا یک چیزی ما فراموش شد، مثلا FFL و DFL است که FFL یعنی خب دوباره باز گپ میزنیم. حالا تو گپ زدیم دوبارش ریکارد تنظیم شد ترتیب شده. خود ریکاردای تقریبا 41 از 42 از امی ریکارد است که ما گوش کردیم به FFL DFL چی است به خاطر چی نمیشه. اما اینجا خیلی خرد براتون میگم که ما اگر در نتورک خود در انوایرمنت خود اگر ما داشته باشیم سرور 2008 سرور 2003 با اونا سازگاری بکنه، باز ما شما FFL خود پایین میگیریم، 2003 میگیریم، 2008 میگیریم و عین شکل اپلیکیشن هایی که مثلا ما شما داریم در خود نتورک خود باز اپلیکیشن مثلا پایین هستن بالا هستن، پس با تمام سازگار باشه، باز اونجا هم 2003 انتخاب میکنیم. اینا اینجا باز هم ما شما نکست میگیم. مثلا خب دینس انتخاب شد، گلوبال کاتالوگ کس اونمو اولین سفری که ما دومین کانفیگر میکنیم گلوبال کاتالوگ باید اینستال باشه. خب این هم از خود لیکچر داره، اما این به خاطر چی اینستال میشه؟ به خاطر از اینکه اینا میگن که رپلیکیت میکنه، رپلیکیشن میکنه، حرف رپلیکا میگن دیگه این معلومات از یک سرور به دیگه سرور انتقال میده، پیش خود نگاه میکنه، یوزر نیم پاسورد دیگه پاره. خب دوباره این گپ نمیزنیم. خب نکست میکنیم و باز هم هیچ دلم نمیشه که یک گایزی رو باید میگذاشته کنم، اما باز هم بخش باشه. اینجا مسئله دلیگیشن دی خود دینیس است که میگه شما اینا کرییت نکردین، ایجاد نکردین، میگم کارش ندارم فعلا، میره پاسون ایجاد میکنم، کرییتش میکنم و فعلا کس باید هر چقدر که میتونی زود ایره باید فاست کنی و فاست پیش ببریش و تیز پیش ببریش. چیزی که اینجا ما به خاطر زود پیش میرم به خاطر اینکه این 4مین بار از ریکارد میکنم، 4 بار صدایم نامده، از این خاطر این تقریبا 5مین بار میشه، خدا کنه که دفعه نامده باشه. ادیشنال آپشن که است این نام باز هم نام اونم دومینتون براتون مشخص میکنه. اگر خواسته باشین شما داخل بتونید یک بطور مثال یک نام دیگه بتونید برای یک کامپیوترتون دو چی داشته باشین، دو نام داشته باشین، علی شما علی آپشن استفاده کرده میتونید. خب فعلا من غلط نمیگم چون راکین است، راکین میمونه میشه رنت بایوس نیم واسطه و اگر خواسته باشین تغییرش بدین مشکل نیست. و بخش پد چی معنا میده که ما امی خود اکتیو دایرکتوری را در کدام فولدر باید پیدا کنیم. در فولدر NTDS داخل درایو سی دیتابیسش که هست NTDS فولدر ذخیره میشه. یک از سوال اگزامتون است لاگ فایل ها مثلا مشکلاتی که در کامپیوتر شما ایجاد میشه بوده کدام فولدر رو هم در NTDS و پالیسی که ما شما ایجاد میکنیم، پرمیشن هایی که مثلا شما اپلای میکنیم کلش در فولدر سیسوال ذخیره میشه. باز هم نکست میکنیم. مثلا ریویوز که این ریویوش باید تمام شما کاپی کنین یا باز شما در نوتپد پیست کنین. اگر کسی پرسان میکنه مثلا مثلا نام دومینتون چی است و سرورتون چی است، فورست فانکشن لیولتون فعال است نیست، دیگه گلوبال کاتالوگتون فعال است نیست، دیگه DNS دلیگیشنتون تمامش از پیشتان پرسان میکنن و این باز شما مثلا هیچ یک ثبوت پیشتان نگهداری کنین باز اون نشان بدین. دیگه یک چیزی که مسئله مهم که ما شما همیشه دی خیلی با مشکلات مختلف مواجه میشیم، با خصوص شاگردا رو براتون بگیم که مثلا اکثر شاگردا تا این قسمت میرسن از این قسمت هر چی که بزنن و بکنن پیش نمیره. چرا؟ علتش چیه؟ علتش اینه است که وا چند موضوع رو مد نظر نمیگیرن. در قدم نخست براتون گفتم در اول که اول شما باید یوزرتون ادمین باشه، دیگه یوزرتون باید آی پی داشته باشه، دی اس باید آی پی داشته باشه، کامپیوترتون باید در نتورک وصل باشه و دیگه ویندوزتون باید اپدیت باشه و اینی مسائل که شما در نظر گرفتین هیچ مشکلی برای شما ایجاد نمیشه. مستقیم میگه که پریریکویزیت چک پاس سکسسفولی. اگر اینجا کراس بیه به این معنی که شما یک مشکل دارین یا مشکل آی پی است یا شما در نتورک وصل نیستین، یک مشکلی حتما می باشه.
اینجا من گفته که all prerequisite check pass successfully میمونه که اون prerequisite که ما میگه خواستیم و کلش پاس شد، تنظیم شد، میگه ما تکمیلش کردیم، هیچ مشکلی نداشت، سکسسفول شد. اما دیگه بعد باش ما وارنینگ دادن. این وارنینگ که از بخش ویندوز اپدیت است که شما باید ویندوز هم اپدیت کنید. هیچ مشکلی نیست، اما شما در لن هستیم در لوکال هستیم فرق نمیکنه. خب بخش اینستالش که از یگانه وقتگیر مرحله که از اینمی بخش اینستالیشنش هست که تقریبا یک چند لحظه وقت میگیره و ما برای منتظر میباشیم برای چند. خب بعضی خلاص شد باز کامپیوتر شما دیگه قسمت چی میشه ریستارت میشه، ما منتظر میباشیم که کامپیوتر ریستارت شه و بعد هم ریستارت باز اون صفحه کنترل آلت دید براتون نمایان میشه و ما منتظرش میباشیم. خب باز هم امی اسکرینی که ما خواستیم اون اسکرین آمد، اما در کامپیوتر فیزیکالی که هست شما پرس کنترل آلت دیلیت میزنید، اما در خود ورچوال ماشین شما پرس کنترل آلت دیلیت نه، البته که انسرت میزنید و پاسورد ما که از ادمین تک دوسی و شما از چی بفهمید که کامپیوتر ما دومین است، یعنی دومین شده فقط یک قسمت راکین آمده و راکین نام دومین ما است و نام یوزر ما که از ادمنستریتور است. پس ما از این فهمیدیم که نام یوزر ما ادمنستریتور است و در قسمت پهلوی خود ادمنستریتور سایدش راکین آمده. از این فهمیده میشه که یعنی یوزر ما جوین دومین البته که یعنی دومین کنترلر شده. پس داخل میشیم. بعضی که ما داخل شدیم اینجا در قسمت خود سرور منیجرتان یا دیفالت داشبوردتان یک پنلی است که اونجا تمام سرویس هایی که اینستال باشه بر شما لیست میکنه و نشان میده. پس به خاطر از اینکه شما را ببینین پس منتظر میباشیم که تا خود سرور منیجر یعنی انستال شود. خب بعد از ریستارت شما دو نکته خیلی مهم که او را باید شما باید داشته باشین این است که یکی آی پی است که او را باید شما جور بکنین و دیگه آی پی ورژن 6 شما غیر فعال میکنین. به خاطر از اینکه ما او کار کنم فقط در هم نوشته میکنم ncpa.cpl و در اینجا بعد از اینکه ما ncpa.cpl نوشته کردیم خود اونمو نتورک کانکشن که از اینجا تمام ارتباطات ما با کلاینت ها قائم میشه. اینمی است که ما به شکل لاجیکلی خود اینترنت خود اینترفیس خود آی پی میتیم پراپرتیز رفته و در اینجا انتخاب میکنیم TCP IP version 4 پراپرتیز. اینجا آی پی DNS ما لوپ بک شده. اکثر کتابا میگه که مسئله دلیگیشن است و دیگه بعضی کتابا میگه که او رو براتون میگم که آی پی کامپیوتر که ریستارت میشه خود DNS که از خود کامپیوتر که از پشت آی پی میگرده و اینجا خود امی DNS ما که یک بار خود انمی اینترنت یک تست میکنه که آیا انمی اینترنت جور است نیست، به خاطر از تستش کنه باز انمی آی پی رو برش میده و این آی پی لوپ بک است. آی پی است که با اساس انمی ما تست کرده میتونیم که آیا این سی ما جور است نیست. ما یک مثال براتون میکنم مثلا 192.168.1.1 این هیچ وقت پنگ نمیکنه، میگه جنرال فیلیر هیچ یعنی ارتباط شما با یک قسم نتورک نداریم. اگر به طور مثال پنگ کنیم 172.16 یا .1 مثلا .0.0.1 این باید من ما رفلای میدم. خب به نظرم که 127.172 نیست، البته 127. پین کو میگم یعنی پروتکل اینترنت گروپ کو یک پروتکل است که با اساس ما شما ارتباطات چی میکنیم بررسی میکنیم و یا تفتیش میکنیم یک نشته میکنیم برای ما مستقیم ریپلای از طرف کی اومد از طرف 127.0.0.1 که 32 بایت است و تایم اقدر وقت تایم میگرفت. یعنی آی پی شما شما 32 بایت است و یک میلی سکند میگرفت و بعد از اینکه تکمیل شد ترتیب شد خلاص شد اینا دیگه اینجا ما فهمیدیم که یعنی واقعیت 127 به خاطر سلف تست است، یعنی به خاطر تست این سی کارت ما شما که جور است. اگر اینجا ریپلای نتابیمونه که جور نیست ما مجبور هستیم که جور بکنیم حتی با دیگه شما آی پی معرفی کردن نمیتونین. خب بعد از اون ما دوباره اینمی آی پی که قبلا داشتیم اون آی پی رو میدیم 192.168.1.1 پس این ما کار کردیم اوکی میکنیم و باز هم کلوز میکنیم. بعضی دیگه قسمت اینجا آی پی که ما معرفی کردیم آی پی خود DNS ما چرا آی پی DNS معرفی کردیم فقط یک چند لحظه بعد میگم. آره بخش دیگه که ما شما داریم بخش خود اینمی کانفیگریشن خود DNS هست. خود DNS ما بر شما به شکل واضح میشه براتون بگویم. ما اینجا به طور مثال یک سرور داریم و در سرور که هست در اطراف ما تمام اون دیپارتمنت هایی که به نام
کامپیوترشون با هم کلاینت یاد میشه اونم مردم هستن در هر طرف به طور مثال کامپیوترشون ماندگی است هر قسمت در هر منزل از اینا که هستن اونم کامپیوترشون چی هستن ماندگی هستن بس اینجا ما یک چند کامپیوتر به طور مثال شما مثال میدم ها اینی کامپیوتر است مثلا میخواد که با دومین ارتباط بگیره اول ما به خاطر چی دی ان اس کانفیگر میکنیم چیه دی ان اس به این خاطر کانفیگر میکنیم که اگر کسی در کامپیوتر خود town.edu نوشته میکنه او را ضرب بزن یا او را راهنمایی کو به چی بینی 192 168 یا این رقم میشه نوشته کنیم این قسم رو میتونه به یکی معرفیش کو به این معرفیش کو 192 168 یا در مثال 168.1.1 پس اینا هر کسی که یعنی town.edu رو نوشته میکنن در بک‌گراند کی کار میکنه در بک‌گراند این ای پی کار میکنه چه رقم مثلا ما اینجا مثلا یک مثال براتون میدم که اینجا نوشته میکنم که اینی که میخواد جوین شه میخواد مثلا مثال با سرور میخواد ارتباط بگیره پس به خاطر از اینکه ارتباط بگیره اینجا اول خب باید آی پی کانکتیویتی ایجاد کنه آی پی کانکتیویتی چه میشه که یعنی آی پی به خاطر از اینکه از ارتباط بگیره 68.0.1 مثلا .100 به طور مثالی به خاطر ارتباط شسته دیس آی پی خودش میده 192.168.1.1 این دیس آی پی شسته پس در اصل مسئله که براتون میگم چی است که اگر مثلا این شخص یا به طور مثال این نفر امی یوزری که ما داریم این town.edu ده اینجا نوشته میکنه باز در بک‌گراند ازی که است در اصل کی است در بک‌گراند خود town.edu اینمی آی پی هستند که اینمی آی پی براتون گفتم اینمی آی پی است که اینمی town.edu را پیش اینمی سرور معرفی میکنه خدا کنه که فهمیده باشین کانسپت خودش چیه کم البته بسیار کم دی ان اس بسیار یک بخش عمده است بسیار درس بزرگ است بسیار بزرگ کوچک براتون گفتم اگه کسی شما پرسان میکنه که خود دی ان اس چی معنی میده دومین نیم سیستم و به خاطر چی است به خاطر که چی است دیگه to change IP to name و and name تو چی IP IP رو به نام و IP تبدیل میکنه قسمی که کلاینت بیشتر میخواست که داخل شد کسی که چه رقم باید کلاینت داخل شد به شکل مثلا اینجا به طور مثال احمد است پس اما احمد نوشته میکنم احمد مجبور است که at town.edu نوشته کنه town.edu پس اینمی town.edu که نوشته میکنه این کامپیوتر نمیشناسه پس شخص میشناسیش که تا اینیم آی پی رو ما شما کانفیگر نکرده باشیم به خاطر از اینکه ما شما آی پی رو کانفیگر کنیم دی ان اس کانفیگر کنیم بسیار ساده طریقه است منش برین از دی ان اس انتخاب میکنیم ببخشید تولز میرین شما از دی ان اس از آپشن دی ان اس یکی به طور مثال شما از اسکرین میرین از دی ان اس انتخاب کرده میتونین یا یک آسانش این میشه که شما DNS mgmt.mc دیدین مستقیم خود DNS mgmt.mc باز میشه DNS خب بعضی که DNS mgmt باز شد شما اینجا فقط دوری کار جور میکنین خود DNS میگین که او مردکه او آدم تو ایت کار کو که اینمی آی پی را تبدیل کو به نام آی پی دیگه آی پی رو به نام تبدیل کو نام آی پی تبدیل کو پس دو ریکارد جور میکنیم یکی ریکارد در ریورس و یکی هم در فوروارد در ریورس که از ما فقط آی پی معرفی کنیم رایت کلیک یک زون جور میکنیم در زون که از فقط ما آی پی را معرفی میکنیم و مندازیم اینجا شما آی پی که دارین البته از سرور دارین 192.168 از DNS البته یک 3 اکتد اولشه یک اکتد 2 اکتد 3 اکتد اولشه شما معرفی میکنین دیگه خودش میشناسه فینیش میکنیم و بعد از اینکه ما فینیش کردیم به قسمت فوروارد میریم نام معرفی میکنیم در راکین آمدیم rakin.org نام دومین ماست در قسمت فضای خالیش یا بالای خودش رایت کلیک کو نیو هاست بگو اینجا دیگه باید نام سرورت دلت گیره خالی میمانی دلت گیره نام اینی کامپیوترت میتی کار خودت یا نام دیگه میتی مشکل نیست ما SRV میمونم SRV که موندیم اینجا متوجه باشین اگه من اینو طرف کنم نام دومین ما rakin.org است rakin.org پس rakin.org میگم با کی معرفی کو بین آی پی بکنم آی پی 192.168.1.1 مثلا و دیگه ایره زهر بزن یعنی اگر کسی rakin.org نشته کرد به این معرفیش کو اگر کسی آی پی نشته کرد به این معرفی کو پس ما اینجا باید بفهمیم که واقعا DNS که از آی پی رو نام آی پی تبدیل میکنه بیشک شما نام خود SRV رو بزنید نام کامپیوترتون رو بزنید گپی نیست
و اینجا خود این نام مکمل به نام یاد میکنه FQDN یا Fully Qualified Domain Name. ایره یاد میکنن که نام تکمیل یک دومین به نام Fully Qualified Domain Name یا FQDN یاد میکنن. پس ما اد ها زمانی که میگیم اینجا برای ما شما یک مسیجی البته موافقانه رو برای ما نشان میده. خب به نظرم که ریکارد جور شده. ریکارد ما قبلا ریکارد پیشتر براتون گفتم که ما تا اول تقریبا 4-5 ریکارد کردیم. خب گپ نیست، ما اثر براتون جور میکنم، هیچ فرق نمیکنه. خب اد هاست میگیم و جور میکنیم و ایره پس دن میگیم، ایره پس ما دوباره این ریکاردی که جور شده ایره دوباره از میریم. اما شما 100% کار میکنه، 100% نیست، البته 1000% کار میکنه. خب من کار میکنم که به خاطر از اینکه ما تنظیم میکنم جور بکنم اینی ریکاردایی که به نام یک جور شده رایت کلیک دیلیت میکنم، یس میگیم شب. آها به نظرم که IP ورژن 6 هم شما غیر فعال نکردیم. تا جایی که من فکر میکنم اون مسئله است. اوه ها ورژن 6 هم غیر فعال نکردیم، یا غیر فعال میکنم، دوباره استارت میکنم، میگم میته کار که نیو هاست جور کن و دیگه IP ورژن 6 چی ما فراموش نشه دیگه. XD20 هاست هم سی است. خب اینا دوباره مجبور میکنم قسمی که بیشتر براتون گفتم. خب SRV نام کامپیوتر ماست و rockin.org است نام دومین ماست و اینا باید به کی معرفی میکنیم؟ به IP باید معرفی شود. اینا باید به 0.68.1.1. پس ما اد هاست میگیم. اینجا برای شما چی میگه؟ The host record SRV.rockin was successfully created. یعنی تنظیمانه یا تشکیل به شکل منظم تطبیق شد و خلاص شد. اوکی میکنیم و دن میگیم شد. خب بعد از این که ریکارد تنظیم شد خلاص شد، باز بعد از ما اینجا دسته CMD میریم نوشته میکنیم که IP config IP ما نشان میده. اگر ما nslookup نوشته کنیم معرفی نشان میده که اینمی دومین شما تنظیم شده. میشه که ما مثلا پینگ کنیم خود town.edu را، خود town.edu. اگر این پینگ ریپلای داد به این معنی که IP ما اونمو دومین ما ترتیب شده، یعنی که یعنی تکمیل شده و به شکل منظم کار میکنه. من میشه که اول کار کنم که یک دفعه نوشته کنم nslookup که آیا جواب میده نمیده. بیمونم که srv.rockin.org میباشین نام اون مسئله ما چی است؟ rockin.org است. من هم تام نوشته کردم اونجا و اینم آی پیش است و اگر ما نوشته کنیم میگیم ping rockin.org. پس اینجا ریپلای آمد. بیمونم که سرور ما دیگه 100% البته که این جور شده و هر کس خواسته باشه اینا ما را جوین کرده میتونه. خب با امید که همتان درس به شکل درست یاد گرفته باشین و اگر یاد نگرفتین بار ریکارد بشنوین و کوشش کنید که ریکارد بعد دوستایتان رفقایتان برسانید تا اونا هم از این درس‌های بخش اگزم MCP البته 410 یا مایکروسافت سرتیفاید پروفشنال مستفید شوند تا اونا از کار شما میکنین برای اونا میتین این ثوابش برای شما هم برسه و برای اونا هم برسه. برای من هم دعا کنین و خدا حافظتان موفق باشین و کامگار باشین. خداوند یار و مددگارتان.